وقتی از این جاده رد میشی و این صحنه رو میبینی، حتی نفس کشیدنم برات سخته تو این آلودگی هوا. میدونم توی تهران منظره طبیعی زیادی نمیتونی ببینی تو شهر، اما یه وقتی من اینجا دلمون با میشد. الان نگاه کنین این جاده رو، حتی درختای کاج هم دیگه سر حال نیستن. درختای کاجی که آدم فکر میکنه اصلا مرگ ندارن، حتی تو پاییز هم سبز و قشنگن. اما نگاه کنین آلودگی هوا رو، حتی اینا هم نمیتونن نفس بکشن، چه برسه بچه ها و پیرای ما. همیشه عاشق این بودم که اینجاها حتی شده با ماشین رد شم. پیچ و تابش و درختایی که کنار جاده بودن و آسمون آبی و تیکه‌های ابری که تو آسمونه رو خیلی دوست داشتم. اما اینجا دل آدم میگیره بیشتر.